العالمين. همین روز و بعض حسابها روز محاربه بدر است و به غلبه مسلمانان انجام یافت. این محاربه، این غزا در تاریخ اسلام به خطای طلاقی نوشته شده است و در جنگ احد امیر حمزه صاحب قران که شهید شد، حضرت پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفت بر حمزه که فرزند ندارد کی میگریسته باشد؟ الله. بر حمزه که فرزند ندارد کی میگریسته باشد؟ یکی گپ دیگر شد. شب جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم چون برخواستند، اهل مدینه، اصحاب احمد و حمزه و عم رسول گریه میکنند. گفت پروردگارا بیامرزد شما را که بر بالای حمزه گریسته. مادر حضرت مولوی قبلگاهشان اهل این قبرستان ارواحهای قابل دارند. خیال میکنم بالای سر ما و شما گیرد گشته ایستادند. وقتی شما را نمیگیرم دعا میکردم که همون مناجات حضرت شیخ سعدی را تو هستی در دو عالم ناگزیرش، با فضلت دست گیر ای دست گیرش. تنش را خواب خوش ده بر سلامت، دلش بیدار گردان تا قیامت. آمین. درونی خاکی او شمع برافروز، آمین. که نه در شب فرو میرد نه در روز. آمین. اگر گرد است از دنیای ظلمت، بیشو از او به یک باران رحمت. زی اسمی آن بهشتی جاودانی، در برگوری او کن میتوانی. آقا. کفن در بر حریم جان بگردان، لحد کن مرغزار بر تن و جان. کفی خاک است چه خاکش تیره داری، مگردان زیر خاکش خاکساری. چو در بستند با او از خاک و خیشتش، در بکشای بر او از بهشتش. آمین. شای نجم الدین آدم بیشتی بوده، ایشان اسدالله آقا. خوب مردک بوده، من خوب حلیم و مهربان بوده، زیبی دوره همون بوده. آقا. پروردگارا قبرش باقی از باغ‌های جنت باشد. آمین. شما را خداوند انما الاعمال بالنیات، شما مردکای خوب دسته، شما مردکای خوب دسته، شما فرزندای شما نجم الدین بدسته. پروردگارا همو قرات‌های ثواب، قراتین ثواب گفت جناب پیغمبر طرف کوههای عظیم مثل جبلین عظیمین، همو ثواب خدا در نامه های اعمال شما نوشته بگرداند. آمین. روحی چون نجم الدین یکم بوده، پروردگار از الله الله. آمین. بگه شون نجم الدین همراه رسول اکرم الله صلی الله علیه و سلم افطار میکنه. آمین. از باش میگوتن که روزهاش هم میگو کوشش میکرد که آب دارو نخورد، کوشش میکرد. این بگاه
افطار شه امروی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میکنه. ربنا آتنا في دنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.